اینکه آقای نیکبا هم روی خط هستن. خب اگر صدای ما را دارین سلام بر شما و دوست داریم بشنویم که دلیلی که آقای نیکبا از افغانستان رفت و تیم ملی تکواندوی افغانستان را ترک کرد چی بود؟ به نام خدا و سلام عرض دارم خدمت تمام هموطنان عزیزم. همین لحظه مرا میبینن و اگر تصویر ندارن مرا میبینن و صدای من بشنون. امیدوار هستم که همگیشان جور و صحتمند باشن. از راه دور با قلب نزدیک سلام عرض برشان دارم و دوستشان دارم. همیشه به یادشان هستم، همیشه به یادم هستن اونا هم و قلب من عاشقانه به یادشان میتپه. مشکلات ما واقعا زیاد است، مشکلات زیاد بود البته که ما به رسم اعتراض مجبور شدم کشور را ترک کنم برای مدتی البته که تا وقتی که مشکلات ما حل شود و انشاءالله برگردم به کشور. مشکلات ما مشکلات یک ماه، دو ماه یا یک ساله نبود، مشکلات چند ساله بود که متاسفانه بعضی از خائنین برتون بگویم، بعضی کسایی که احساس ندارن آمده بودن در رأس فدراسیون ما و متاسفانه مانع پیشرفت ما شده بودن، مانع پیشرفت دیگر ورزشکار ما هم می شدن. البته خب مشکلاتشان با ما بیشتر بود تا جایی که در جریان هستین. خب این رفتن شما به این معنی بود که مشکلات حل شوه یا ای که کدام معنی دیگه را هم داشت؟ اما در مورد رفتن شما توطئه‌های زیاد در افغانستان هم وجود داره، گویا مشکلات شخصی بوده، آیا هم چه چیزای واقعا پس پرده هست یا نه؟ ما واقعا دور از دور میشنوم، خیلی گپایی هستن که البته یک سری دوستا هستن که مصاحبه کرده بودن و خواستن از این فرصت سوء استفاده کنن. به نظر ما بعضی ها میگن که رولو فرار کرده و نتونست با خائنین مبارزه کنه. این گپ نیست، من فرار نکردم و هیچ وقت فرار نمی کنم، هیچ وقت کشور خود ترک نمی کنم، همیشه وقت همراه هموطنان خود هستم، همون رقم که بودم، همون رقم که برشون افتخار کسب کردم، همون رقم برشون مدال گرفتم از بازی‌های المپیک و همیشه همراهشون هستم. متاسفانه چند روز پیش خبر شدم که دوست ما مصاحمت باوی همتیمی ما که همیشه یک جای بودیم در مسابقات مصاحبه کرده بودن. اصلا یه انتظار نداشتم از نصار که بشینه و پشت سر من رقم گرد بزنه و میفهم که گپای خودش نیست و کسی دیگه برای او یاد داده این گپا را که گفته بوده که نباید رولا کشور را ترک میکرد یا فرار میکرد، همچین رقم گپا. و برای نصار میگم که ما کشور برای نصار هم میگم، برای او ده از هموطنان هم که برداشت غلط کردن که فکر کردن من کشور را برای همیشه ترک کردم و برشون مستقیم میگم که من هیچ وقت کشور خود را ترک نمی کنم، هیچ وقت هموطنان خود ترک نمی کنم، همیشه دوستشان دارم، همیشه در قلبم هستن، به ذهن به یادم هستن، در ذهنم هستن هموطنان. و تا وقتی که این انرژی در وجود ما است، همون رقم که بعد از مسابقات المپیک برشان گفته بودم، همیشه میخواییم بنامشان مبارزه کنم، بنامشان مدال کسب کنم، همیشه خنده به لبهایشان میتونم جاری کنم. خیلی خوب، خبر از پیوستن شما به تیم‌های دیگر وجود داره یا واقعا درست است یا نه؟ و اگر در جریان زمانی که شما در کشور دیگر باشین و مشکلات تکواندو در افغانستان حل نشه، مسابقات هم پیش رو باشه، آیا اشتراک خواهید کرد به نام افغانستان یا نه؟ تا وقتی که مشکلات باشه ما چه رقم میتونیم به مسابقات بریم؟ خب یعنی که اشتراک نمیکنین تا وقتی که مشکلات حل نشن. آیا در افغانستان هم مشکلاتی که بوده شما خواستین شکایت بکنین یا نه؟ چون همیشه ما قبل از اینکه شما از افغانستان برین از سکوت شما سخن میزدیم و اینکه آقای نیکبا در مقابل تنشا هیچی نگفتن. دفعتن رفتنتان از افغانستان چی معنی را داشت؟ ما همراه رئیس المپیک هم وقتی که در رأس آمدن امروزشون صحبت کردم و ازشون خواهش کردم، گفتم که خواهش ازتون دارم که از یادم حمایت نکنین و یک کسایی که دور برتون هست اینا رو بشناسین. اما متاسفانه اونا از همون کسایی که نباید حمایت میکردن از همون رو حمایت کردن. ما یک دل خود ما واقعا ناراحت زیاد هستم از دست آقای بخشی رئیس فدراسیون ما، درد دل زیاد دارم. ما کوشش نکردم در دای دل خود با مردم خود نخواستم که زیاد اعتراض کنم، چون اهل اعتراض زیاد نیستم. کوشش میکنم که بجنگم، مبارزه کنم و از طریق مدالی که میگیرم به مردم نشان بدم که من به خاطر شما میجنگم. دوست ندارم که زیاد مردم رو به تشویش بسازم. ما اگر بخوایم در دای دل خود بگم وقت زیاد نیاز داره. به نظر من در بازی های المپیک زیاد هم برای من مخالفین زیاد داشتم که میخواستن مانع پیشرفت بشه و میخواستن روحیه مرا خراب کنن که من نتونم از بازی المپیک مدال بگیرم. قبل از مسابقات، در جریان مسابقات، بعد از مسابقات حتی خیلی برنامه های زیاد داشتن. قبل از مسابقات خب روحیه خراب کردن زیاد میکردن، روحیه ما زیاد خراب میکردن.
که افتتاحی مسابقات است، اوپنینگ سرمونی در مسابقات المپیک لندن. ما یک سه میخوایم یادآور شوم که تا به حال ایرم یادآور نشده بودم. میخوایم که همتونم از دلم با خبر شوه و به خاطر چی ما یک چند وقت خواستم از که شاید بیرون باشم که نشان بتم که ما با کسایی که فاسد هستن، کسایی که خائن هستن میخوایم مبارزه کنم. ما در بازی های المپیک که رفته بودم یک رسم و قانون از بازی های المپیک برتون میگم که در بازی های المپیک در روز افتتاحیه، در روز اوپنینگ سرمونی، وقتی کاروان ورزشی هر کشوری که به ترتیب میان رد میشن از استیج در بین تماشاگرایی که داخل استادیوم هستن، یک نفر به نمایندگی بیرق را حمل میکنه. بیرق را کی حمل میکنه؟ کسی حمل میکنه که بالاترین مدال را داشته باشه، یعنی پر افتخارترین مدال را بر کشور خود کسب کرده باشه، کسی مدال بالاتر داشته باشه، یعنی مدال المپیک بالاترین مدال است به نظر من. و حق ما بود که ما بیرق را حمل میکردم، اما تا به حال من روی زبان خود نبردم. نمیخواستم اعتراض کنم، نمیخواستم که مردم به تشویش باشن، من میخواستم که مردم طور دیگه برداشت کنن. من از افغانستان هستم، من افغان هستم، بس حق ما بود، چرا برای من ندادن؟ این سوال برای من مانده بود، من از خودشون سوالم کردم اما تیر خودم نبردن، هیچ وقت برای من جواب ندادن. چرا بیرق برای من دادن؟ چرا برای من ندادن؟ چرا برای نثار دادن؟ نثار هم دوست ماست، نثار هم تیمی ماست، نثار هم افغان ماست، اگر افغانستان است میفهمم، اما من بالاترین مدال داشتم، حق من بود که من بیرق حمل میکردم. نه تنها در بازی های المپیک 2012 لندن، در بازی های المپیک 2012، بازی آسیایی، در اونجا برای من ندادن حتی. در صورت که من در سال 2008 من مدال المپیک گرفته بودم، بالاترین مدال پس من گرفته بودم، باید برای من میدادن، اما اونجا هم ندادن. بازم چیزی نگفتم، جنگیدم، مبارزه کردم، باز هم مدال گرفتم. اون فریادهایی که داخل بازی میزدم در بازی های المپیک لندن، تمامش عقده های دلم بود، تمامش دردای دلم بود که من در اونجا فقط خواستم برای اون کسایی. یعنی مشکلات زیاد بودن آقای میکو، از اول تا آخر برای شما نخواستین تا اعتراض بکنین. خب حالا برای اصلا اعتراض شما از افغانستان رفتین؟ خب با امید مشکلات حل شوند. من برای اعتراض از خائنین، از کسایی که از خائنین حمایت میکنن فعلا بیرون از کشور هستم، و تا زمانی که این مشکل ما را جناب رئیس جمهور، جناب رئیس اجرائیه حل نکردن و خائنین را از صحنه برنداشتن، خائنین که مانع پیشرفت ما است، مانع تامین کردن ما است، تا وقتی که اینا روی صحنه باشن متاسفانه نه برای ما انگیزه میمونه، نه برای هم تیمیایم برای انگیزه میمونه. واقعا برای ما سخت است و خواستم که برات میتروس کشور ترک کنم تا زمانی که مشکل ما را حل کنن. مشکل ما را حل کردن و توجهی که برای ما ورزشکارا ما نیاز داریم اگر توجه کردن، ما در خدمت هستم. من بارها گفتم ما به نام افغانستان، به نام کشور خود، هر رقم که باشه من میجنگم، مبارزه میکنم و برشان افتخار میکنم. خیلی خوب، تشکر بسیار زیاد. فقط این خائنین از دولت خود، از حکومت وحدت ملی، این خواهش دارم که بزرگترین فرصت این مشکل ما را حل کنند. سپاس مشکل ما را حل کنند. یازده روز میشه که استادای ورزشکارا قهرمانای ما در زیر خیمه است، اما تا به حال هیچ کدام عکس العمل از خود نشان ندادند. سپاس، تشکر. یک نکته دیگر میخوام یادآور شوم. در بازی های المپیک لندن، بعد از اینکه من مدال المپیک گرفتم، بعضی از آقای بخشی رئیس فدراسیون ما و همراهی کسایی که بالاخره اینا برنامه‌ریزی کرده بودن، میخواستن مدال ما را کم رنگ کنن. برای من مهم نبود، من مدال گرفته بودم. افتاب میگه که افتاب به دو انگشت پنهان نمیشه، اما اینا خواستن از یک طریقی مدال ما را کم رنگ کنن در بین جامعه. مردم هوشیار هستن، همتون میفهمن، و اونا خواستن که یک لقبی رو بر نثار بدن. برای نثار گفتن که ملکه انگلستان برشان مدال شجاعت بده. من فقط یک سوال دارم که او کسایی گفته بودن مدال شجاعت ملکه انگلستان بر نثار دادن، یک دفعه که همتون همگی ببینن. تشکر از همه. تشکر، سلامت باشین. تشکر از شما هم بیننده عزیز از اینکه بحث را دنبال کردین.